اگر به تاریخ نیروی هوایی ایران نگاه کنیم متوجه می‌شویم که یکی از بزرگترین چالش‌های این نیرو همواره حفظ آمادگی عملیاتی و نوسازی ناوگان بوده است. شاید برای بسیاری این سوال مطرح باشد که چرا موضوع نوسازی نیروی هوایی ایران تا این اندازه مورد توجه کارشناسان نظامی قرار دارد. پاسخ ساده است. در نبردهای مدرن قدرت هوایی یکی از مهمترین عوامل بازدارندگی و دفاع محسوب می شود و هر کشوری که بتواند ناوگان خود را به روز نگه دارد از نظر عملیاتی نیز انعطاف بیشتری خواهد داشت. اما مسیر نوسازی نیروی هوایی ایران مسیری طولانی، پرچالش و سرشار از تجربه‌های متفاوت بوده است. هواپیما به طور کامل بال هواپیما عوض شد و پیش از انقلاب 1357 ایران یکی از بزرگترین خریداران تجهیزات هوایی غربی در منطقه محسوب میشد. در آن دوران جنگنده‌های مانند F4 فانتوم، F5 تایگر و F14 تامکت وارد خدمت شدند و نیروی هوایی ایران به یکی از مجهزترین نیروهای هوایی خاورمیانه تبدیل شد. ورود این هواپیماها همراه با آموزش خلبانان، ایجاد مراکز تعمیراتی و توسعه زیرساخت‌های فنی جهشی بزرگ در توان هوایی کشور ایجاد کرد. اما پس از انقلاب شرایط به طور کامل تغییر کرد. بسیاری از قراردادهای نظامی متوقف شدند و دسترسی به قطعات یدکی و خدمات فنی خارجی به شدت محدود شد. این موضوع درست در زمانی رخ داد که بخش زیادی از ناوگان هوایی برای حفظ آمادگی عملیاتی به پشتیبانی سازندگان اصلی نیاز داشت. با آغاز جنگ ایران و عراق اهمیت نیروی هوایی بیش از هر زمان دیگری آشکار شد. در همان روزهای نخست جنگ خلبانان ایرانی عملیات‌های گسترده‌ای را علیه اهداف نظامی عراق انجام دادند و نشان دادند که آموزش، تجربه و برنامه ریزی می تواند حتی در شرایط کمبود امکانات نیز نقش تعیین کننده ای داشته باشد. اما در طول 8 سال جنگ، فرسودگی تجهیزات، مصرف قطعات و دشواری تأمین لوازم یدکی به یکی از بزرگترین چالش‌های نیروی هوایی تبدیل شد. پس از پایان جنگ مرحله‌ای جدید آغاز شد، مرحله بازسازی و حفظ ناوگان موجود. متخصصان ایرانی تلاش کردند با استفاده از توان داخلی بسیاری از قطعات مورد نیاز را بازسازی یا تولید کنند. ایجاد مراکز تعمیرات اساسی، افزایش توان مهندسی معکوس و توسعه صنایع پشتیبانی باعث شد تعداد قابل توجهی از جنگنده‌ها همچنان عملیاتی باقی بمانند. این دوره را میتوان آغاز حرکت ایران به سمت خودکفایی نسبی در حوزه نگهداری تجهیزات هوایی دانست. در دهه‌های بعد تمرکز تنها بر تعمیر هواپیما نبود. پروژه‌های مختلفی برای ارتقای سامانه‌های الکترونیکی، تجهیزات ناوبری، رادارها و برخی تسلیحات جنگنده‌های موجود اجرا شد. هدف اصلی این بود که هواپیماهای قدیمی بتوانند با شرایط جدید میدان نبرد سازگار شوند. هرچند این ارتقاها نمی توانستند یک جنگنده قدیمی را به نسل جدید تبدیل کنند، اما عمر عملیاتی و کارایی آنها را افزایش می دادند. همزمان صنعت هوایی ایران تلاش کرد پروژه‌های بومی را نیز توسعه دهد. ساخت هواپیماهای آموزشی، پروژه‌های تحقیقاتی و معرفی برخی نمونه‌های داخلی بخشی از این روند بود. اگرچه این پروژه‌ها از نظر فناوری و مأموریت با جنگنده‌های سنگین روز دنیا تفاوت داشتند، اما به توسعه دانش فنی، تربیت نیروی متخصص و گسترش توان مهندسی کشور کمک کردند.
یکی دیگر از محورهای مهم نوسازی توسعه زیرساخت‌های پشتیبانی بود. امروزه داشتن جنگنده بدون شبکه تعمیر، نگهداری و آموزش ارزش عملیاتی محدودی دارد. به همین دلیل سرمایه‌گذاری روی آموزش نیروهای فنی، تجهیز مراکز تعمیراتی و توسعه سامانه‌های آزمایش بخش مهمی از برنامه‌های نوسازی هر نیروی هوایی محسوب می‌شود. در سالهای اخیر بحث احتمال ورود جنگنده‌های جدید نیز بارها مطرح شده است. مقام‌های ایرانی در مقاطع مختلف از برنامه نوسازی ناوگان سخن گفته‌اند و گزارش‌هایی درباره همکاری‌های نظامی با برخی کشورها منتشر شده است. در عین حال بخش قابل توجهی از جزئیات این برنامه‌ها به صورت عمومی منتشر نشده و برخی گزارش‌های رسانه‌ای نیز هنوز به طور مستقل تایید نشده اند. به همین دلیل تحلیلگران معمولاً میان اطلاعات رسمی و گمان زنی‌ها تفاوت قائل می‌شوند. اما نوسازی نیروی هوایی تنها به خرید هواپیما محدود نیست. تجربه ارتش‌های مدرن نشان داده است که قدرت هوایی زمانی ایجاد می‌شود که جنگنده، رادار، سامانه پدافندی، پهپاد، جنگ الکترونیک و مراکز فرماندهی به صورت یک شبکه واحد فعالیت کنند. به همین دلیل بسیاری از کارشناسان معتقدند آینده نیروی هوایی بیش از آنکه به تعداد هواپیماها وابسته باشد، به کیفیت شبکه اطلاعاتی و هماهنگی عملیاتی بستگی دارد. از سوی دیگر آموزش خلبانان نیز اهمیت ویژه‌ای دارد. یک جنگنده پیشرفته بدون خلبان آموزش دیده نمیتواند تمام قابلیت‌های خود را نشان دهد. به همین دلیل بخش مهمی از نوسازی در بسیاری از کشورها به توسعه شبیه سازهای پرواز، دوره‌های آموزشی و افزایش ساعت پرواز خلبانان اختصاص دارد. این موضوع برای نیروهای فنی نیز صادق است، زیرا نگهداری تجهیزات مدرن نیازمند دانش و آموزش مداوم است. نکته جالب اینجاست که در دنیای امروز بسیاری از ارتش‌ها به جای جایگزینی کامل ناوگان از ترکیب ارتقای تجهیزات موجود و ورود تدریجی سامانه‌های جدید استفاده می‌کنند. این روش هزینه کمتری دارد و امکان انتقال تجربه و آموزش مرحله‌ای را فراهم می‌کند. از این منظر نوسازی یک فرایند چند ساله یا حتی چند دهه‌ای است، نه یک پروژه کوتاه مدت. در نهایت اگر بخواهیم تاریخچه تلاش ایران برای نوسازی هوایی را در یک جمله خلاصه کنیم، باید گفت این مسیر از 3 مرحله اصلی عبور کرده است. نخست ایجاد یک ناوگان پیشرفته پیش از انقلاب، سپس حفظ و بازسازی آن در شرایط دشوار پس از انقلاب و جنگ و در ادامه تلاش برای ارتقا، توسعه توان داخلی و نوسازی تدریجی بر اساس امکانات موجود. اینکه این روند در سالهای آینده با چه سرعتی ادامه پیدا کند به عوامل مختلفی از جمله منابع، فناوری، آموزش و برنامه ریزی بستگی دارد. اما یک نکته تقریباً مورد اتفاق همه کارشناسان است: در نبردهای آینده موفقیت تنها به داشتن جنگنده های بیشتر وابسته نخواهد بود، بلکه به توانایی یک کشور در ترکیب هواپیماها، سامانه‌های پدافندی، پهپادها، رادارها، ارتباطات امن و فرماندهی هوشمند بستگی خواهد داشت. به همین دلیل نوسازی واقعی نیروی هوایی تنها خرید تجهیزات جدید نیست، بلکه ساختن یک شبکه عملیاتی یکپارچه است که بتواند با سرعت، دقت و هماهنگی به تهدیدات امروز و فردا پاسخ دهد. اولین پروازها اولین هواپیمایی بودند. دوستان، یک سوال: به نظر شما ناوگان هوایی ایران از پس تهدیدات خارجی برمی آید؟ توی کامنت ها حتما نظرتون رو بنویسید.